سلام دوستان، امیدوار هستم که جور و صحتمند باشیم. امروز خواستم در مورد که ما چطور میتونیم یک گوگل اکانت ایجاد کنیم کار کنیم با هم دیگه. خب ساختن گوگل اکانت کار بسیار ساده است. خب و این گوگل اکانت ما توسط موبایل برای خود یک حساب ایجاد میکنیم. خب در قسمت اول ما در قسمت گوگل میریم، از سرچ موبایل چه گوگل نوشته میکنیم و در قسمت خود سرچ گوگل ما گوگل اکاونت نوشته میکنیم. گوگل اکاونت. خب در این قسمت ما گزینه create your google account انتخاب میکنیم. خب دوستا، شما در قسمت بالا سمت راست گزینه ساین این میبینید. خب ما قبلا اگر ما یک حساب گوگل اکانت داشته باشیم، از طریق می دکمه میتونیم داخل حساب کاربری خود شیم. خب ما حساب گوگل اکانت نداریم، میخوایم تازه برای خود یک حساب گوگل اکانت ایجاد کنیم. خب در این قسمت شما میبینید در قسمت پایان نوشته شده create your google account. خب ما به خاطر که این گوگل اکانت خود ایجاد کنیم، باید این فرم که در قسمت زیل است این را باید خانه پوری کنیم. خب create your google account یعنی که گوگل اکانت تان ایجاد کنید. خب در قسمت فرست اینجا باید نامتان بیه. خب من نوشته میکنم، حالا هر نام خودتون که میتین نوشته میکنم امید. خب لاستم تخلص میه. خب امید مثلا حسنی. خب و در قسمت choose your username یوزرنیم تان انتخاب میکنید. من در اینجا نوشته میکنم مثلا با حروف کوچک باشه خوب تر است. خب امید نقطه afg 12 @gmail.com. خب در قسمت پایان امید نقطه afg. خب در قسمت پایان دوستان باید خب اینجا نوشته کرده، دوستان ببینید پایان علامه سرخ آمد، نوشته کرده someone already has that username. خب میگه که کسی این یوزرنیم قبلا داره. خب دیگه نمیتونیم که از این یوزرنیم استفاده کنیم. خب این تغییر میدیم. خب نوشته میکنیم امید نقطه afg 12. حالا نمیزنیم، مثلا 55 میزنیم یا 77. خب میریم پایان، بازم نوشته میکنه که someone already has that username یعنی یوزرنیم کسی قبلا داره. خب دفعه 1177 میزنیم. بله این حال دیگه او نوشته سرخ نامد یعنی که همچین یوزرنیمی موجود نیست. خب کریت پسورد، اینجا پسورد یوزرنیمی که میخوایم داشته باشیم اینجا انتخاب میکنیم. خب او خودتان باید انتخاب کنین. خب من اینجا پسورد نوشته میکنم. ببینید پایان علامه ثبت شد یعنی که پسوردتان قبول کرده و این دوباره پسوردی که بالا هست دیگه گزینه خانه پوری کنیم، باید پایانم خانه پوری کنیم یعنی confirm your password، همون پسوردی که قبلا خانه پوری کردیم. خب درست است استاد دوستان؟ خب میم پایان در قسمت برد تاریخ تولد. خب در قسمت یر سال تولدتان نوشته میکنین، هر سالی که میباشه. خب در قسمت ماندم ماه، مثلا ماه جون، و در قسمت ما فوریه زدم و در قسمت روز ده یعنی روز و هر روزی که شما انتخاب کردین. خب
در قسمت جندر نوعیت جنسیت دانه باید نوشته کنید که زن هستین مرد هستین. خب میل، خب مرد نباشه، مرد. خب موبیل فون، خب اینجا شماره تلفن دانه شما میتونین اینجا نوشته کنین. خب در قسمت اول فرانس باید کشوری که شما در اونجا موقع دارین باید اینجا انتخاب کنید. خب من چون الان فرانسه هستم به صورت تو اتومات اینجا فرانسه آمده و کدش هم 33 است. خب اینجا شماره تلفن تان باید نوشته کنین. خب من نمیخوایم گزینه پر شوم، این دو گزینه اختیاری است. خب your current email address، این در اینجا یک ایمیل آدرس را شما خانه پر میکنید که از این ایمیل آدرس که شما الان میخوای ایجاد کنید این رو پشتیبانی کنه. خب من نمیخوایم کدام ایمیل آدرس، این ایمیل آدرس که الان من میخوایم ایجاد کنم پشتیبانی کنه. خب نمیخوایم داشته باشم. خب در قسمت لوکیشن، خب لوکیشن شما موقعیت انتخاب میکنید در هر کشوری که هستین، فرانسه، نمیفهم، افغانستان، ایران دیگه، اندونزیا، ایران میبینین، عراق، ایرلند، خب هر کشوری که شما همونجا موقعیت دارین. و در قسمت کانتینیو ادامه دیدین دوستا، الان دیگه فقط دکمه رو فشار میتین و یعنی ادامه این پروسه شما باید انجام بدین تا که قسمت اکسپت میه، دکمه آبی اکسپت شما فشار میتین و بالاخره صفحه ویلکام ظاهر میشه و این به این معنا که شما گوگل اکاونت تانه ایجاد کردین. خب کانتینیو بله دوستا میبینین گوگل اکاونت ویلکام امید حسنی. به این قسم شما میتونین دوستا بسیار به سادگی یک گوگل اکاونت به خودتان ایجاد کنین توسط موبایل سامسونگ، آیفون یا هر موبایل دیگه که شما خواسته باشین.